بینندگان عزیز، خاطره یوسفی هستم. خوش آمدین به برنامه کی میخواهد میلیونر شود. امیدوار هستم که امروز بتانیم میلیونر داشته باشیم در استودیو. باز هم 10 اشتراک کننده با استعداد، همه‌شان میخواین در کرسی داغ را بیافن، اما صرف یک نفر میتونه موفق شود. عزیزا را معرفی میکنیم، نامه‌هایشان را میشنویم. سعید نظیر پروان، باز محمد کابل، احمد خالد بغلان، قیس پکتیا، الیاس کابل، ایمل کابل، صفی کابل، آسیا کابل، محمد محمدی دایکندی و فیروزالدین پروان. نام‌های اشتراک کننده ها را شنیدیم. حال سوال اول می‌بینیم که اگر آماده باشین برایتان میخوانم. سوال ما 4 جواب نامنظم داره و شما صرف 15 ثانیه وقت دارین تا که بتونین به زودترین فرصت جواب درست برای ما بگویید. سوال را می‌بینیم. شهرهای زیر را به اساس فاصله با کابل از دور به نزدیک مرتب نمایید. وقتتان حال شروع میشه. کندهار، غزنی، هرات، لوگر. وقتتان ختم شد. شهرهای زیر را به اساس فاصله با کابل از دور به نزدیک ترتیب نمایید. هرات، کندهار، غزنی و لوگر. حال ببینیم که کیها تانستن جواب درست را بتن. نام خدا 3 نفر و از بینشان الیاس از کابل تانست که موفق شود. بسیار عالی. خب الیاس جان آماده هستی به کرسی داغ؟ پس بفرمایید.